خود داعش دوستان عزیز، من به شما گفتم که من سند نشان میدهم که داعش را ایران درست کرده. داعش را ایران درست کرده. باورتان میشه دوستان عزیز اینا چقدر منافقن، چقدر حرامیان. سندش الان، سند از این سندها خیلی زیاد. حالا من یک سندش رو به شما نشان میدم. بله بعد اینا دلسوز شیعه شدن. ما که میدانیم که ایران سالهای طولانی از گلبدین حکمتیار حمایت میکرد. اون دشمن شیعه در تهران دفتر داشت، در مشهد دفتر داشت، طالبان در مشهد دفتر داشتن. طالبان را همین الان که الان ایران حمایت میکنه، با گروه های تروریستی وهابی ایران ارتباط داره. شما ملاین کی رو میخواد گول بزنید؟ ما که اینا را سابق میدانستیم. بله دوستان عزیز یه لحظه من عذر میخوام که من دوستان عزیز کسانی که شما اخبار و اینا را کمی سن سالتان گذشته اخبار اینا را گوش کردید میدانید که حافظ اسد که رئیس جمهور سابق سوریه بود با یک کودتا به حکومت رسید و عده زیادی از بعثی های سوریه با او همراه بودند. یکی از کسانی که از جوانی بعثی بود، از 17 سالگی در حزب بعث رفت و از معاونین آقای حافظ الاسد بود، آقای عبدالحلیم خدام است. و از اول حکومت بعث در سوریه از ارکان ارشد حکومت بعثی بود. در سال 1984 یعنی 30 سال پیش، 31 سال پیش معاون حافظ اسد شد و تا سال 2000 که حافظ اسد از دنیا رفت معاون حافظ الاسد بود، معاون شخص دوم کشور بود. حافظ اسد که از دنیا رفت به طور موقت رئیس جمهور سوریه کی شد؟ عبدالحلیم خدام شد. عبدالحلیم خدام بعد از یک هفته رئیس جمهور بود، رئیس جمهور موقت. بعد بشار اسد رئیس جمهور شد، بعد معاون بشار اسد بود تا سال 2005 که استعفا داد. دوستان عزیز این از یک طرف. از طرف دیگر مجله الشرق الاوسط، روزنامه شرق اوسط از روزنامه های معتبر جهان عربه، روزنامه الوطن کویت از روزنامه های معتبر جهان عربه و این روزنامه در غیر از این روزنامه هم این مصاحبه عبدالحلیم خدام پخش شده. عبدالحلیم خدام مدتی هست که با بشار اسد جدا شده و در فرانسه زندگی میکند و عبدالحلیم خدام سوریه را خوب میشناسد و ایران را خوب میشناسد چون معاون بود، معاون بشار اسد بود و قبل از او معاون حافظ الاسد بود سالهای خیلی زیاد، سالهای طولانی، و اون در کادر اول رهبری حزب بعث سوریه حضور داشت. عبدالحلیم خدام که این چنین آشنایی با سوریه دارد و با مردم سوریه دارد و با دولت ایران دارد و با دولت سوریه دارد، ببینید که در این روزنامه چی میگوید. این روزنامه الشرق الاوسط، این مصاحبه هست از عبدالحلیم خدام. ایران احضرت داعش الى سوریه. ایران اون جناحی که داعش را درست کرده در سوریه حاضر و آماده ساخته. جمهوری اسلامی ایران می باشد، قاسم سلیمانی، آقای خامنه‌ای. بعد این عنوان اینه که عبدالحلیم خدام این حرفا گفته. عبدالحلیم خدام بعد دوستان عزیز بیننده بما ان الحديث عن داعش والنصرة من جاء بداعش الى سوريا، کسی که مصاحبه میکند میپرسد از عبدالحلیم خدام که کلام از داعش هست و سوریه هست، کی آورد داعش را در سوریه؟ داعش از کجا آمد؟ جواب میدهد ایران هي التي احضرت داعش الى سوريا ولا احد يشك في ذلك وانا اعرف ما اقول. ایران هي التي احضرت داعش الى سوريا ولا احد يشك في ذلك وانا اعرف ما اقول. ایران مسئول داعشه، ایران داعش را به وجود آورده، ایران داعش را درست کرده در سوریه و کسی در این شک ندارد و من میدانم که چی میگویم. ببینید دوستان عزیز، ببینید این تنها حرف ایشان نیست، حرف خیلی از محللین همینه، تحلیلگران سیاسی همینه. ببینید فایده اساسی را از داعش کی برده؟ فایده بنیادین را از داعش کی برده؟ تلاش در شماره یک جمهوری اسلامی ایران که بشار اسد سقوط نکنه. مهدی طائب که یکی از یاران خامنه‌ای و از
سپاه و اینها هست چند وقت پیش در ایران سخنرانی کرده بود، گفته بود که سوریه یکی از استانهای ماست. اگر دشمن حمله بکند به خوزستان و سوریه، ما اول از سوریه دفاع میکنیم بعد از خوزستان، به خاطر اینکه اگر ما خوزستان را از دست بدهیم سوریه را داشته باشیم میتوانیم خوزستان را پس بگیریم، اما اگر سوریه را از دست بدهیم تهران را از دست ما میرود. این جماعت خودشان خوب میدانند که اگر سوریه سقوط بکنه راه ارتباطی ایران با حزب الله از بین میرود و نوبت بعدی نوبت سقوط خود خامنه ای است، سقوط خود تهران. لذا این جماعت به هر قیمتی که شده سوریه را میخوان سر پا نگه بدارن. و بینندگان عزیز، بهترین استفاده این که هدف آقای خامنه ای و هدف بشار اسد هست، اینها معارضین نظام سوری را به خاطر اینکه معارضین اینها تضعیف بشوند و دشمنان اینها تضعیف بشوند و کسی اونها را قبول نداشته باشد، داعش را به وجود آورده که این داعش در وحشیگری چنانه که تمام کسانی که میخواست بشار اسد سقوط بکنه، امریکا، انگلیس، فرانسه، خدمت شما عرض بکنم کشورهای عربی که همگی میخواستن که بشار اسد سقوط بکنه، داعش را که دیدن گفت الله الله توبه، بشار اسد خیلی بهتر از این چه افریتیه، این چه بلاییه. لذا بینندگان عزیز، الان شما میبینید که همگی جریان های سیاسی متوقف شدن از این که بشار اسد را بخوان ساقط بکنن، به خاطر داعش فراموش کردن داعش را. این از یک طرف استمرار بشار اسد و این که دولت هایی که میخواستن بشار اسد را سقوط بکنن دیگر از اون صرف نظر کردن که حالا خودشان اونم گیر کردن، امریکا و انگلیس، که چیکار بکنیم و سیاستشان زیاد واضح نیست که اینا چی میخوان با بشار اسد بکنن، اما موقتا این چنینه که بشار اسد را نمیخوان ساقط بکنن به خاطر همین داعش. لذا در این سیاست ایران داعش بهترین یار و یاور جمهوری اسلامی بوده. دوم بینندگان عزیز، دولت عراق و دولت کردستان عراق، اینها به خاطر خطر داعش خودشان انداختن به بغل ایران، در آغوش ایران، و ایران نفوذ و سیطره خیلی بالایی پیدا کرد، نفوذش 10 برابر شد به خاطر داعش در عراق و در کردستان. حضور نظامی و حضور سیاسی خیلی بیشتر پیدا کرد و نفوذش خیلی از سابق بیشتر شد به خاطر داعش بینندگان عزیز، ایران بهترین استفاده را برده از داعش. کی فایده کرد؟ عربستان سعودی فایده کردن؟ نه. کی فایده کرده از داعش؟ گرچه این گفته میشه که عربستان سعودی از داعش حمایت میکنه، شاید در سابق حمایت کرده نکرده من نمیدانم، اما کسی که واقعا استفاده کرده از داعش او جمهوری اسلامی ایرانه و نظام بشار اسد و این عبدالحلیم خدام. اینها که حرف میزنن اینها کسانی هستند خوب خبر دارن از داخل سوریه و نظام بشار اسد را میشناسن و ارتباط دارن، جنرال ها را میشناسن، در استخبارات مردم را میشناسن و میدانن که در کشور خودش چی میگذره. کسی که 20 سال 30 سال در رهبری در بالاترین سطح رهبری سوریه باشه، 21 سال معاون رئیس جمهور باشه، اون میدانه در کشورش چی میگذره و او صریح میگوید که این خود نظام ایران هست که داعش را درست کرده. و بینندگان عزیز، این حتی در تحلیلگران غربی این در زمان اونها من کلمات را شنیدم. لذا بینندگان محترم، این که جمهوری اسلامی با بدترین دشمنان شیعه حاضر اونها را حمایت بکنه، حاضر به اونها سلاح بدهد، حاضر که به اونها پول بدهد، این که از سابق ما میدانستیم، این که از سابق ما خبر داشتیم، ما میدانستیم که همون کسانی که شیعیان را غارت میکرد، قتل عام میکرد در افغانستان، در پاکستان، در ایران، در تهران دفتر داشتن، میآمدن ملاقات خامنه ای با رفسنجانی روبوسی میکردن، 10 میلیون 20 میلیون دلار پول میگرفتن. این که سابق بود، گلبدین حکمتیار امثال اونها و طالبان و برهان الدین ربانی غیر اونها، این قضیه معروف و مشهوره. اما قضیه داعش منم از اول این گمانم این بود که ایران درست کرده و هیچ امکان نداشت که اینها بیان این چنین در ایران عراق نفوذ بکنن، در سوریه این چنین نفوذ پیدا بکنن و این چند تا جوانی باشه که مثلا از تونس و از عربستان بلند شده و نظام‌های استخباراتی منطقه با اونها همکاری نداره. لذا بینندگان عزیز من، شما که میگویید که بله من سبب قتل شیعیان شده ام، این یک تهمتی بیش نیست. سبب قتل شیعه با بدترین دشمنان شیعه، کسانی که دست دوستی دراز کردن، نظام ایران بوده، به بدترین دشمنان شیعه اسلحه داده، پول داده، خامنه ای هست، رفسنجانی هست، استخبارات و اطلاعات ایران. این را ما از سابق می‌دانستیم. حالا درباره داعش هم که الحمدلله رب العالمین، الحمدلله، و شواهد دیگر در آینده خیلی بیشتر پیدا خواهد شد ان شاء الله.